4 میلیارد سال پیش قبل از اینکه چشمی برای دیدن باشه، جهان ما اینطوری به نظر می رسید. در آغاز حیات نابینا بود تا اینکه چند میلیون سال گذشت و بعد یک روز یک اشتباه بسیار کوچیکی در کپی کردن دی این ای این باکتری رخ داد. این جهش تصادفی به اون میکروب مولکول پروتئینی رو داد که نسبت به نور خورشید واکنش نشون میداد. میخواید بدونید دنیا به چشم یه باکتری حساس به نور چطور بود؟ اون احتمالاً اینطوری میدید. جهش‌ها به صورت تصادفی ادامه پیدا کردن، همونطور که در هر موجود زنده اتفاق میفته. یه جهش دیگه باعث شد که یه باکتری دیگه از نور شدید فرار کنه. چه اتفاقی داره میفته؟ شب و روز. باکتری هایی که میتونستن روشنایی رو از تاریکی تشخیص بدن، برتری بیشتری بر اونهایی که نمیتونستن داشتن. چرا؟ چون روز نور شدید و امواج ماورا بنفش داشت که به دی این ای اونا آسیب میرسوند. تعداد بیشتری از اونها که جهش پیدا کرده بودن در مقایسه با باکتری هایی که در سطح آب بودن زنده موندن. این دید یک کرم پهن از دنیاست. این موجود چند سلولی گودی رو در محل رنگدانه به وجود آورده. این تو رفتگی کاسه شکل موجود و قادر می ساخت تا نور رو از سایه تشخیص بده تا به صورتی ناقص اطراف خودش رو ببینه که از قضا و دشمنهاش آگاه باشه. اما بعدش دید اون بسیار واضح تر شد. گودی عمیق تر شد و به حفره‌ای با دهانه‌ای کوچیک‌تر تبدیل شد. در طول هزاران سال انتخاب طبیعی به آرومی چشم تشکیل داد. حفره به سوراخی تبدیل شد که با قشایی شفاف محافظت می شد. نور کمی می تونست به سوراخ کوچیک چشم وارد بشه، اما برای ساختن تصویری تار بر روی سطح حساس داخلی چشم کافی بود. این وضوح رو بیشتر می کرد. دهانه‌ای بزرگتر می تونست نور بیشتری وارد کنه تا تصویر روشن‌تری به دست بیاد، اما در عوض واضح نبود. اما بعدتر ژل شفاف کنار سوراخ شکل یک عدسی رو به خود گرفت و به اندازه اون سوراخ بزرگتر شد تا نور بیشتری رو وارد کنه. ماهی‌ها حالا میتونستن با وضوحی بسیار بالا هم فواصل نزدیک و هم دور رو ببینن. و بعد اتفاقی هولناک رخ داد. ما از آب به خشکی اومدیم. تا حالا دقت کردید نه درون لیوان شیشه‌ای به نظر میرسه که در محل سطح آب دچار شکستگی شده باشه؟ چون نور وقتی از محیطی به محیط دیگه میره خمیده میشه. چشمای ما در اصل برای دیدن در آب تکامل پیدا کرده بودن. مایع رقیق در آب چشما تقریباً کج شدن نور در آب و کاهش میداد. اما برای موجوداتی که تازه به خشکی رفته بودن، احتمالاً چشم آبکی اونا تصاویر رو شکسته نشون میداد. 370 میلیون سال بعد ما هنوز چیزایی که درست جلوی بینیمون هستن و نمیتونیم ببینیم. بینایی ما هیچ وقت به خوبی اون موقع نشد. چشم‌ها ابزاری بسیار مفید و تأثیرگذار در زندگی تمام موجوداتی که دارای این ابزار حیاتی هستند. طبیعت چیزی رو ساخت که میلیاردها سال بعد سوژه مهم شاعرها شد. ما از طریق اونا با هم ارتباط برقرار میکنیم، جهان رو میبینیم، زیبایی ها رو بهتر درک میکنیم. فکر میکردید چشمای ما همچین گذشته عجیبی رو داشته باشن؟